How was the samosa? Adipuli. Adipuli. سلام دوستای عزیز. امروز تمام بچه‌ها یک جای شدیم. دوستا قرار است که یک سموسا بسازیم. سموسا جو کنیم، پخته کنیم دیگه. البته که زیاد اکسپرت هم نیستیم ولی خواستیم که یک ترای کنیم ببینیم چی میشه. دیگه فعلا کچالو رو تازه جوش دادیم و پوست کرده رسمیم و بخیر بعدا میریم سراغ دیگه. فعلا ببینیم چی میشه. کچالو رو آبجوش کردیم بخیر. دقیقاً کچالو جوش دادیم. و حالا فعلا پروسه پوست کردنش است. How was the samosa? Adipuli. Adipuli.